سلام. امروز اومدیم با 10 تا خبر اول این که طبق بررسی پارسال و پیارسال احتمالاً همین امروز فردا نسخه پابلیک بتا iOS 18 بیاد. ببین پیارسال برای iOS 16 11 جولای اومد iOS 16 و پارسال هم iOS 17 نسخه پابلیک بتاش 12 جولای اومد. الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم 11 جولایه و احتمالاً تو همین یکی دو روزه شاهد پابلیک بتا باشیم که خیلی احتمالاً باگش کمتره. باز تست میکنم بهتون میگم و به نظرم عجله نکنیم برای نصبش. خبر بعدی این که احتمالاً آیفون های 16 فیس آیدیشون یه تغییراتی داشته باشه. ببین طبق شایعات و پیشبینیایی که از قبل بود باید آیفون های 16 پرو امسال فیس آیدیشون بره زیر دیسپلی و فقط دوربینشون بمونه. اما الان دو جور شایعه داریم. یه شایعه محکم هستش که داره میگه سیستم فیس آیدی تغییر داشته، بهبود کیفیت داشته، سرعتش بیشتر میشه احتمالاً و کلاً تکنولوژیش داره تغییر میکنه. از اونور کسایی که بررسی میکنن، آنالیز میکنن تولید دیسپلی ها رو، اونا میگن که اون دیسپلی که بتونه از زیرش این حرکت رو بزنه فیس آیدی حدود سال 2025 آماده میشه، یعنی تو 2024 شاهدش نخواهیم بود. حالا یه بحثی هم هستیم وسط. اگه فیس آیدی، ببین الان ما یه فیس آیدی داریم، یه دونه هم نقطه دوربین جلو. اگه فیس آیدی بره زیر دیسپلی چی میشه؟ داینامیک آیلند تکلیفش چی میشه؟ ببین داینامیک آیلند خیلی کاربردش زیاده و خیلی کارا میکنه. یعنی درست اولش با یه حفره و یه نقص به نظر می اومد شروع شد، ولی طراحی iOS به شکلی بود که حتی اگه به اسمش رو بذاریم نقص، این نقص خودش شد نقطه قوت و خیلی چیز کاربردی و جذابیه و حیف واقعا همچین چیزی از بین بره. حالا اگه فیس آیدی بره اون زیر چی میشه؟ ببینین تو شایعات قبلا هم اینو شنیده بودیم که اگه دوربین و فیس آیدی برن زیر دیسپلی، وقتی که مثلا دوربین میخواد کار کنه اون قسمت دیسپلی خاموش میشه و برای اینکه نورش احتمالاً مزاحم کار لنز نشه و دوباره ما این حفره رو داریم. وقتی که با دوربین کار نداریم دوباره اونجا میشه دیسپلی. واسه همین اگه فیس آیدی هم بره اون زیر احتمالاً با همین سیستمه و فیس آیدی هم خیلی وقتا داره چک میکنه صورتمونو. حالا برای اینکه ببینه هستیم توجه میکنه، فقط برای باز کردن قفل گوشی و اینجور کارا نیستش، برای تو خیلی اپای دیگه هم داره استفاده میشه. واسه همین اونجا هی باید خاموش و روشن شه. فقط برای یه حالتهای خاصی از داینامیک آیلند کمک میکنه که بتونه این داینامیک آیلندمون بیشتر جمع شه، کوچیک‌تر شه و همچین چیزایی. پس با قایم شدن فیس آیدی زیر دیسپلی قرار نیست داینامیک آیلند کلا تغییر فرم بده یا دوربین هم یکی دو سال دیگه بره اون زیر کلا داینامیک آیلند حذف شه. حالا شاهدش خواهیم بود و داریمش داینامیک آیلندو. خبر بعدی میگه که سری آزمایشی چیپای 2 نانومتری برای اپل داره تولید میشه. چند روز دیگه تولیدش آغاز میشه و این هم یه نکته جالبی داره. ببینید این چیپا احتمالا از سال 2025 شروعش بیاد و تو خبرها خیلی وقت پیش میخوندیم که اپل کل تولیدای 3 نانومتری TSMC رو اشغال کرده. یعنی همه تولیدا رو انقدر سفارش داده که چند سال میکشه تا اینا تحویل بشه و مثلا میگفتیم تا 2-3 سال هیچ شرکت دیگه ای نمیتونه TSMC چیپ 3 نانومتری بگیره و اشغاله، همش قراره برای اپل تولید شه. الان که اون تایمه داره تقریبا تموم میشه میبینیم که همین کار رو با چیپ های 2 نانومتری کرده و چیپ های 2 نانومتری تا مدت ها رزروه. یعنی چی؟ یعنی رقبا اگه بخوان از TSMC چیپ 3 نانومتری بگیرن زمانی میتونن بگیرن که اپل داره چیپ های 2 نانومتری میاره رو محصولاتش. واسه همین همچنان اپل یه پله جلوتره. اون موقع فکرمون این بود که خب تا 2-3 سال اپل میتونه بتازونه و بعدش باید یه فکر دیگه بکنه. داریم به بعدش نزدیک میشیم و میبینیم چه فکر دیگه ای کرده. همون بازی رو 2 نانومتری ها داره پیاده میکنه. یه خبر دیگه داشتیم که اپل توی هیئت مدیره اوپن ای آی یه
صندلی ناظر داره، یعنی میتونه یه نفرش که فکر میکنم فیل شیلر بود فیل شیلر کسی بود که میتونست اونجا باشه تو هیئت مدیره و ناظر بود. یعنی چی؟ یعنی حق رأی نداره، نمیتونه یه سری کارهای اضافه کنه، ولی میتونه تو جلسات حضور داشته باشه و بالاخره تعاملی که هست. اینو مایکروسافت هم داشت. بعد خیلی دعوا بود، مثلا این خبر مال یه هفته پیش بود که مایکروسافت اگه بخواد میتونه وتو کنه که مثلا این آدم تو اون جلسه نباشه. اما الان یه خبر تکمیلی اومده که هم اپل بیخیال این صندلی شده، هم مایکروسافت هم دقیقا همینجوری ناظر بود و نمیتونست کار خاصی تو هیئت مدیره انجام بده. الان جفتشون بیخیال این صندلی شدن و جفتشون دیگه این سمتو ندارن، هم اپل هم مایکروسافت. البته اینم بگم این هیچ ربطی به همکاری مایکروسافت و اوپن ای آی یا اپل و اوپن ای آی نداره. این کلا یه قصه دیگه ای بود، اصلا زیادم به ما نمیخوره شعبش. خبر بعدی، آیفون های 16 پرو احتمالاً برای شارژ با مگسیف 20 وات برق میتونن بگیرن و برای شارژ با کابل USB-C 40 وات. الان رو آیفون های 15 به صورت رسمی 20 وات با شارژر میگیرن، 15 وات با مگسیف. ولی این 20 واتی که با شارژر میگیرن یه جایی تا 27 وات هم گزارش شده و اونم بیه دست نیستش. ببین بسته به اینکه گوشی چقدر خنکه، چه وضعیتی داره، شارژش رو چند درصده، سرعت رو این مدیریت میکنه، بالا پایین میکنه. یعنی حتی دیگه اون تستی که یه لحظه یه دونه آمپرسنج چیزی بذاریم سرش و ببینیم این داره چقدر برق میکشه و بفهمیم داره با چه توانی برق رو میگیره آیفون برای شارژ شدن، اونم خیلی جواب نمیده و اونم باز باید انگار یه میانگین بگیریم. یعنی وقتی گوشی خنکه با یه سرعت دیگه داره چیز میکنه، وقتی گوشی گرمه با یه سرعت دیگه. و فقط هم سرما و گرما نیست، درصدش هم هستش. مثلا خب بالا 80% که کلا آروم شارژ میکنه، ولی 5 وات نیست مثل آیفون های قدیمی. اونم با سرعتش متغیره و مقدار آرومیش همینه. روی مگسیف هم همینه، شارژ وایرلس هم همینه. کلا گوشی که زیاد داغ میشه اون آرومتر شارژ میکنه با شارژ وایرلس و باعث میشه که شارژ وایرلس خودش گوشی رو داغ میکنه، این دیگه حالا داغ بیشترش نکنه. برای مدیریت حرارت یه هوا میاره پایین. نچه یه صدا شبیه صدا زلزله میاد، این همسایه‌مون داره مبلاشو جابجا میکنه، تمیز میکنه. خبر بعدی این که آیفون های 17 پرو مکس احتمالاً 3 تا لنزشون 48 مگاپیکسل باشه. حالا مونده تا 17 دیگه، ولی خب فعلا شاید داره اینجوری میگه. احتمالاً 17 پرو مکس هر 3 تا چیز، 17 پرو باز کمتره، حالا یه دونه یا 2 تا 48 مگاپیکسلیه و آیفون های عادی هم احتمالاً یه دونه 48 مگاپیکسلی داشته باشن. البته آیفون های عادی کلا 2 تا لنز دارن. خبر بعدی این که گوگل یه دسترسی رو باز کرده که بتونیم عکسامون از گوگل فوتو بیاریم روی آیکلود فوتو. قبلا مثلا حدود 2-3 سال پیش اپل این دسترسی رو باز کرد و میتونستیم سویچ کنیم، به جای اینکه عکسامون رو آیکلود فوتو باشه همه رو ببریم روی گوگل فوتو. و متقابلا تعامل بین 2 تا شرکت، گوگل هم الان اینو باز کرده، حالا با 2-3 سال اختلاف، که بتونیم عکسامون رو از روی گوگل فوتو بیایم روی فوتو آیکلودمون. خبر بعدی این که اپل یه صفحه اضافه کرده به سایتش که اسمش هستش اپل واچ فور کیدز، اپل واچ برای بچه ها، که یه سری قابلیت ها رو داره برای بچه ها. مثلا اپل واچ میتونه بچه اپل واچ سلولار میتونه داشته باشه بدون اینکه این بچه آیفون داشته باشه و با آیفون والدینش ست میشه، اما به عنوان آیفون فرزند، نه به عنوان اپل واچ فرزند، نه به عنوان یا اپل واچ دوم خودم. این دقیقاً طراحی شده برای این داستان و یه سری امکانات هم بهش داده. مثلا والدین با آیفونشون بتونن مدیریت کنن اپل واچ بچه رو، یا مثلا یه قابلیت داره برای این حالت به اسم اسکول تایم که بچه‌ها تو مدرسه‌ن نوتیفیکیشن نمیگیرن تا ساعت مدرسهشون تموم شه و مزاحمتی ندارن. یه سری اپ‌های چیزشون بازی حرفا اصلا کار نمیکنه تا تایم مدرسه تموم شه. بعد وقتی همچین چیزی برای مدرسه بچه ها طراحی میشه،
دیگه یه چیز دیمی کلی نیست که کل اپ‌ها کار بیفته. یه سری اپ‌ها هستش که اتفاقا بچه‌ها تو مدرسه میتونن استفاده کنن و اونا باز میمونه. اینا رو میتونیم مدیریت کنیم. یه خیلی راحت والدین با بچه‌هاشون میتونن تماس داشته باشن بدون اینکه دیگه آیفونی لازم باشه بچه داشته باشه. فقط یه اپل واچ سلولار داره که متاسفانه سلولار هم تو ایران کار نمیکنه، نداریم. منظور از سلولار اوناییه که ای سیم میخوره. در واقع ما ای سیمو نداریم تو ایران، سیم کارت غیر فیزیکی. و یه سری قابلیت های دیگه هم داره که خیلی جالبه. این بحث برای بچه کوچیک اپل واچ گرفتن، اصلا از تو این سن کم آلودش کنیم به این داستان، بحثیه که واسه خیلی ها هست. اما یه نکته رو فراموش نکنید، آلودگی، نمیدونم اعتیاد به تکنولوژی و این حرفا برای نسل‌های قبل همسن و سالای من که با اینجور چیزا بزرگ نشدیم و الانم که با یه سری از این امکانات مواجه میشیم، اغلب مواقع دچار سوء مصرف تکنولوژی میشیم. یعنی چی؟ یعنی من 16 ساعت بیدارم، 10 ساعتش تو اینستام. حالا نه اینکه 10 ساعت یه بندا دارم غذا میخورم اینستا بازه دارم، هی چیز نیست میبینم، میرم نمیدونم سر کارم هستم یه ذره کار میکنم، این ورم اینستا بازه داره واسه خودش مثلا میره جلو، میرم فلان کار میکنم و سرجم میبینم روزی 10 ساعت 16 ساعت بیداری من توی یه دونه اینستاست. یعنی حتی استفاده از تکنولوژی گوگل فلان چت جی پی تی اینام نیست، فقط مثلا رفتم تو اینستا. به این میگن سوء مصرف تکنولوژی و آسیب هم داره، حال آدم خراب میکنه. این درسته، ولی این بچه ها که دارن با این چیزا بزرگ میشن مثل ما دوچار سوء مصرف تکنولوژی نمیشن. ما ندیدیم، یه جور دیگه زندگی رو یاد گرفتیم و یه تفریحی که پیدا میکردیم سوراخش میکردیم. ولی الان هستش و اینا تفریح آنچنان ویژه‌ای برای اینا نیست که اینا بخوان بیفتن توش، گرفتارشن، حالشون رو بد کنه. ابزاره زندگی نسل بعدی ان اینا و اصلا نباید اینجوری نگاش کنیم که از بچگی اپل واچ هست بچه بدیم این نمیدونم دار که فلان دیوونش میکنه نما افسردش میکنه. ابزار اتفاقا اینا رو نداشته باشه افسرده میشه چون عقبه و ما داریم یه بچه رو با اون طرز فکر سعی میکنیم که بچه رو تو سال 2024 به روش سال 2000 مثلا تربیت کنیم یا به روش 40 سال پیش تربیت کنیم که هیچی نبوده و همون بلایی که سر ما اومد سر بچه هم میاد اگه از بچگی با این چیزا عجین نشه. یهو میرسه مثلا به 20 سالگی تازه چیزی که مثلا بعد تو 7 سالگی با اپل واچش بازی میکرد تموم میشد و یاد میگرفت حل میشد مسئله واسش، تو دوباره تو 20 سالگی حالا همون بلایی که سر خودمون اومده سر این بچه ها ما میاریم با این فکر غلط و این تو 20 سالگی این حوالا نشسته اپل واچ، همون چیزی که ما هستیم ولی بچهای کوچیک اینجوری نیستن. همون جوری که یارو میشنه اینستا چه باحال آقا 10 ساعت لعنتی داری گم میزنی به روزت. این بلا رو نباید سر بچه‌ها بیاریم و خیلی خوبه که از بچگی به شکل کنترل شده این شکلی به خصوص این قابلیت ها رو بدیم، این امکانات رو بدیم که بتونن استفاده کنن. خبر بعدی که همچنین حالا بگیم اگه خبر به حساب نمیاد، یه دونه بک‌گراند نویز داریم، بک‌گراند ساند، صدای پس زمینه که اینا رو بود رو iOS قبلی هم بود داریمش. ببین صدای دریا، صدای بارون، صدای رودخونه. اما الان 2 تا صدا به این صدا اضافه شده تو نسخه 3 دیولپر بتا که احتمالاً چند وقتیه تو پابلیک بتا هم داشته باشیمش، ممکنه از نباشه. این صدا یکی صدای آتیش، یکی صدای شبه که صدای جیرجیرک میده. گوش کنین، این شبشه، این هم صدا آتیششه که این صدا کلا کمک میکنن که یه ذره ریلکس کنیم، تمرکز کنیم. یکی درس میخونه مثلا از این استفاده میکنه، چیزای جالبیه. و اما خبر آخر این که اپل یه داکیومنت داشت که توش میگفتش آقا حواستون باشه مثلا اینجوری و اینجوری و اینجوری کلاتون رو بر ندارن و این آپدیت کرده، یه ذره بروزترش کرده و چند تا نکته رو توضیح داده. مثلا اطلاعات شخصی، رمز، اینا رو در اختیار هیچ کس قرار ندین.
وقتی ما اینو میشنویم میگیم خب اسکل که نیستم، یارو یکی بیاد به من بگه که رمزت چیه من بهش بگم، معلومه که نمیگم. ولی داستان این شکلی نیستش. طرف زنگ میزنه میگه پشتیبانی اپل مزاحمتون میشم و اگه مثلا باید اکانتتون وریفای شه یه کد برات میاد، اینو به اون بگو که ما وریفایش کنیم و اگه این کارو نکنی اپل آیدیت قفل میشه و گوشیت هم تو نمیتونی ساین اوت کنی، گوشیت هم به باخت میره. حالا 70 میلیون چقدر پول گوشی دادی و به باخت میره. آدم میترسه میگه بله قربان بفرمایید این کد. واقعا دقیقاً رمز تو دادی بهش. با این شامورتی بازیاست که از همون رمز میگیرن و وقتی میگن رمز تو به هیچکی نده اصلا منظور نیست که هر وقت یکی صاف پرسید رمز چیه نگی. ولی یکی به هم گفتش کیوان به نظر رمز چی بذارم، من همون الگویی که باز خودم میذارم و به طرف بگم و طرف بفهمه با چه الگویی من رمز گذاشتم. مثلا میگم حرف اول اسم تو بزرگ بذار با 8 رقم مثلا شماره تلفنت. بعد طرف هم میگه اوکی پس کیوان احتمالا حرف اول اسمشو بزرگ گذاشته با شماره تلفن خودش. حالا 2 شماره است، اینا رو تست میکنه و رمز من در میاره. به این کار میگم مهندسی اجتماعی و به طرفت العینی خیلی همون وامیدیم توش، درجا سوتیه رو دادیم. بعد میگه این سیستم احراز هویت 2 مرحله یا همیشه فعال نگه دارین، شمارتون همیشه آپدیت باشه، شماره خودتون رو داشته باشین که تو ایران از زمان نداریمش. میگه برای اینکه بخواین به یکی پول پرداخت کنین براش گیفت کارت نخرین، با گیفت کارت پول جابجا نکنین که احتمالا اینم توش کلاهبرداریایی هستش. حالا میگیری گیفت کارت کار نمیکنه یا بعدن گندش در میاد که این دزدی بوده، از تو حسابتون که شارژ کردین کم میشه. یه سری بازی‌ها داره که حالا دقیقاً نمیدونم چه شکلیه. بعد میگه مثلا اگه براتون یه ایمیل از طرف اپل اومده شما لازم نیست حتما روی لینکی که داره بزنین. میتونین مثلا طرف اپل استور از طرف اپ استور میتونین برین تو همون اپ استورتون ببینین، هر خبری باشه اونجا بهتون نشون داده میشه. مثلا یه ایمیل میاد که شما یه خرید کردین اینجوری انقدرم قیمتشه، آدم میگه من اصلا همچین چیزی نخریدم، $40 از حسابم کم شده، میزنی روش ببینی چیه. اصلا نباید این کارو بکنیم. هر ایمیلی اومد و اینا راجع به اینا میریم تو اپ استور، میریم تو اپایی که خریدیم و میبینیم آقا واقعا $40 بوده یا نه و اگه بوده از تو هم اپ استور هم اقدام میکنیم. نه اینکه اون ایمیل و لینک کلا لینکی برای اون ایمیل شد، SMS شد، نمیدونم رو واتساپ اومد، هر جا اومد اصلا نباید روش چک کنیم. در واقع نباید اصلا روش کلیک کنیم که باز کنیم و بخوایم از طریق اون چیزی رو چک کنیم. روش چک کنیم غلط جملهش. اما یه چیز دیگه هم هستش راجع به این بحث لینک ها. مثلا چند وقت پیش من لینک یه دونه از ویدیوهامو فرستادم برای یکی از دوستان و این بهم گفتش این لینکت خیلی مشکوکه. چی بود؟ این سایت یوتیوب و youtube.com میشناخت، ولی وقتی یه لینک شیر میکنی از یه ویدیو youtube.be یعنی فرق داره دیگه. بعد خیلی از کلاهبردارا اتفاقا از همین تشابه ها استفاده میکنن. تو این کیس ها من یه سایتی رو بهتون پیشنهاد میکنم که مشکوک بودین به اون لینکه، میایین توی این سایت اسکم مایندر. اسکم مایندر یه سایته که خیلی سایت خفنیه، خیلی خفنه. ببین دلیل اصلی اصلا وجود این سایت چیه؟ یه پروژه کلاهبرداری مثلا درست میشه و دیدین کلاهبردارا خیلی هاشون قدیما حتی اینجوری بودن که میگفتن میخوای از ما تحقیق کنین تو اینترنت این سایتمونه، یعنی تو گوگل هم اسمشو میزدی حتی پیدا نمیشد، با هم میرفتی تو سایت خودش تحقیق کنی. حالا الان یه ذره کلاهبرداری پیشرفت کردن، تو گوگل هم میاد، ولی باز نمیدونیم این پروژه قابل اعتماد هست یا نه. و یه ذره هم خیلیامون که فکر میکنیم سر در میاریم تو نسبت به پیشرفت دنیای امروز خیلی ما داریم یلخی تخمین میزنیم که این درسته یا نه این سایت این پروژه. در واقع آدرس سایت اون پروژه رو ما میاریم اینجا پیست میکنیم و سرچ میکنیم، به اون میگه درسته یا درست نیست یا چند درصد قابل اعتماده. به جز اینا لینک مشکوک هم که میگیریم میتونیم بیایم اینجا پیست کنیم و به اون میگه این لینک اوکی هست یا نه، اگه سایت با سر و صاحبه یا نه. کیوان باز خودش یه لینکی درست کرده که معلوم نیست روش بزنی چه بلایی سرت بیاد. دقیقا میتونه اینا رو آنالیز کنه و خیلی قابل اعتماده. در واقع این با یه سری الگوهای هوش مصنوعی یه سری آموزش ها دیده
و اینجوری عمل میکنه که دقیقا با یه فرا انسان طرفیم. حتی یه الگوریتم خیلی ساده هم نیستش که یه سایت بتونه اینشو درست کنه، اینو گول بزنه. مجموعه یه سری المانا رو بررسی میکنه. حالا مثلا من اینجا همین یه لینک ویدیو یوتیوب رو میارم و بهش میگم که آنالیز کن ببینیم چطوره. آورده و میگه 100% قابل اعتماده، تراست اسکورش 100 و این پایینم توضیح داده که چرا امتیازش خیلی بالاست. یه سری چیزها رو توضیح میده. حتی یه سایتی هم که امتیازش خیلی بالا نیست، مشکل داره، ایراد داره، اونم میاد دقیقاً بهتون میگه چرا ایراد داره، چرا قابل اعتماد نیست و دقیقاً یه آنالیز بهمون میده. حالا یه نکته دیگه ای که این سایت داره اینه که شما وقتی به صورت رایگان، من الان نه لاگین کردم نه هیچی، نه رجیستر دارم نه لاگین، وقتی من میخوام سایت های مختلف رو تست کنم تا یه تعداد خاصی در روز من میتونم سایت های مختلف رو بیام اینجا بزنم و محدودیت داره. در واقع این یه سرویس پولیه برای اشلای بزرگتر، ولی تو این سایز که من و شما بخوایم خودمون رو امن نگه داریم کاملا رایگانه حداقل فعلا و اینجا میتونیم یه تعداد محدودی چیز کنیم. وقتی لاگین میکنیم یا رجیستر میکنیم که حتی لازم هم نیست حتما چیز کنیم، با گوگلمون هم میتونیم وارد شیم. یعنی اینجا میتونیم یه اکانت درست کنیم، میتونیم هم با گوگلمون ساین این کنیم که کرییت اکانت رو میذاریم، یه یوزرنیم، یه ایمیل، یه پسورد هم براش تعریف میکنیم و اینم تیک میکنیم و میریم جلو. یه ذره امکاناتمون، قابلیتامون بیشتر میشه. بعد مثلا اینجا یه بخش وبسایت داره که حالا دوست دارین سایت هایی که جدیدن آنالیز شدن رو میتونین بیاین اینجا ببینین. یه بلاگ داره، فروم داره که توش میتونین با آدمای مختلف صحبت کنین، مقاله ها رو بخونین و بحث و تبادل نظرم داشته باشین. مثلا تو بلاگش خودم هر از گاهی سر میزنم و خیلی چیزای جالبی میشه دید. چند تا پروژه اسکم مثلا اینجا گذاشته و این لعنتی همستر هم خیلی جالبه. مثلا میایم سایت همستر هم اینجا چیز میکنیم، کلا اسکورش خیلی پایینه. بعد نات کوین اونم چیز میکنی، اونم اسکورش خیلی پایینه. حالا اسکور پایین خیلی بحثش پیچیده است، اونا رو یه ویدیوی دیگه راجعش صحبت میکنم که حتی اگه به ما پول بده، حتی اگه پول بشه، چرا باز ایراد بزرگی داره و چجوری داره از ما سوء استفاده میشه که وقتمون رو داریم میذاریم پای این داستانا. این سایت اسکم مایندر هم حالا تو کیس های مختلف باز دوباره بهش رجوع میکنیم و راجعش صحبت میکنیم. توصیهش میکنم حتما استفاده کنین. لینکش هستش تو توضیحات. اسکم مایندر دقیقا همینجوری که اینجا نوشته میشه .com، هیچ چیز پس و پیشی هم نداره. میتونین بیاین. لوگوش هم که همین AI توی یه سپره که میبینین، حالتش هم این شکلیه. البته سایت ها ظاهرشون به مرور تغییر میکنه. الان که این ویدیو داره ضبط میشه تیر ماه 403 هستیم و اگه این ویدیو رو سالهای بعد میبینین شکلش تغییر کرده این سایت، احتمالاً طبیعیه، شاید هم تغییر نکنه، اطلاعی ندارم. ولی 100 پیشنهاد میکنم که یه جایی میخواین سرمایه گذاری کنین، یه جایی یه لینکی براتون میاد نمیدونین قابل اعتماده یا نه، قبل اینکه روش کلیک کنین انگشتتون روش نگه دارین، کپی لینک رو بزنین و بیاین تو اسکم مایندر، با همون گوشیتون تو سافاری بزنین اسکم مایندر میاد، همینجا پیست کنین. اول این براتون یه آنالیز بکنه، بعد برین توش. اینجوری خیالتون راحت تره. حتی اگه دوستتون کیوان یه لینک یوتیوب براتون فرستاد که میدونین کارش اینه، روال طبیعی زندگیش اینه، بازم اگه به نظرتون youtube.be مشکوک بود، که حالا نیست ولی اگه واسهتون مشکوک بود، بیاین اینجا و یه تست بکنین، ضرر نداره، خیالمون راحت تره، مجانی هم هست، هیچ داستانی هم نداریم.